سلام رفقا، امیدوارم حالتون عالی باشه. ابتدا ممنون میشم کانال منو سابسکرایب کنید و لایک و کامنت فراموش نشه. درخشی که میبینید درخشی چای ترشه و درخشی بسیار زیبایی. همینطور که میبینید میوه‌هاش خیلی خوشگلن، فقط زیبایی رو ببینید. این چای ترش میدونید برای چی خوبه؟ شما هم یه دونه از خواص این چای ترش رو بهم بگین. چای ترش برای اونایی که چربی خون دارن، کبد چرب دارن، غلظت خون دارن، اونایی که مشکل قلبی دارن، خیلی میتونه یک چای عالی باشه، یک دمنوش فوق‌العاده عالی میتونه باشه براشون. و میبینید که چقدر این میوه این درخت خوشگله. انشالله که شما هم استفاده کنید و شما هم یه دونه از خواص این چای ترش رو برام بنویسید. مرسی از حمایتتون.